جذب زده ایم. همین آقای رشیدپور آقای ظریف آورد نشون، حالا چه ارتباط چه ربطی بین مثلا برنامه فردوسی پور و ظریف یا برنامه رشیدپور و ظریف حالا بماند، مثلا کار دیگه اون فوتبال وزارت خارجه، اما اینجا آورد نشست کلی بحث در مورد دکمه سراستین آقای ظریف. آقا این راست دکمه سراستین شما از دکمه عقیقه انگشتر عقیقه میذاری سراستین؟ وای دمت گرم. مرد سرویت وزیر خارجه رو باید بیاری از سیاست خارجی بپرسی، وزیر دفاع باید بیاری از موشکا بپرسی، وزیر کار رو باید بیاری از اقتصاد و کار و اینجور چیزا باید ازش بپرسی این چیکار کردی برای جوونا، وزیر ورزش و جوانان رو باید بیاری بیاری بگی برای جوونا چیکار کردی، وزیر خارجه رو آوردی از دکمه سراستینش میپرسی حالت خوشه؟ چرا اینجوریه؟ برای اینکه پا میده، برای اینکه مردم خوششون میاد. آقای وزیر خارجه شما انگلیسی هم بلدی حرف بزنی نه؟ آره جون مادر یکم انگلیسی برای ما حرف بزن، یکم هم برایش انگلیسی حرف زد، حال یه پیام انگلیسی هم برای برنامه ما بده. برنامه تلویزیون هم اینترنتی بود، بابا یارو از قبل از دیپلمش آمریکا بوده، تمام این ترکای مملکت ما الان دو تا زبون بلدن، هم ترکی هم فارسی، تمام عربای ما دو تا زبون بلدن هم عربی هم فارسی، تمام کردای ما دو تا زبون بلدن هم کردی هم فارسی. خود طرف اونجا بزرگ شده، خب انگلیسی هم یاد میگیره دیگه، تمام کسایی که تو انگلیسی هن انگلیسی بلدن. نه جون ماده یکم انگلیس، عجب آدم انگلیسی بلده. مرد صبحی بگو برجام چی شد، بیا بگو قرار بود برجام تحریما رو برداره، مشکل آب خوردن اونا قرار حل کنه، بیا این زندگی مردم چه خبره. نه دیگه داداش این خبرها نیستش که، اینا نیست، اینا وضعشون توپه، یه برنامه اجرا میرن، همین برنامه های تلویزیون اجرایی، مثلا یکی این مجری تلویزیون بیرون داره برنامه اجرا میکنه، زیر 7-8 میلیون نمیگیرن برای یه برنامه، به خدا کمشو گفتم. میره نیم ساعت یک ساعت اونجا وای میسته، آقای فلانی سخنران، بعدش آقای فلانی میره روی سن تقدیر بکنیم فلان، 10 میلیون قبلش هم باید بریزه به حسابش. اون که نمیفهمه گوشت 100 تومن 120 تومن چیه، 120 تومن بشه 150 تومن، به جای بر نمیخوره اصلا.